و باز میگوییم فصل نوروز است، ایام بهار، گل شکفت و گشت عالم لاله‌زار. بینندگان محترم، من امروز 21 مارس از صبح صادق توسط برنامه‌های تلویزیونی سمرقند استو شمایان تنتنه‌های عید نوروزی را در تمام ولایت سمرقند و چگونه در جمهوری ازبکستان تجلیل گشتن آن را دیده ایستاده اید. به همه شمایان بار دیگر کیفیت عیدانه را تمنا داریم. بار دیگر پیام و درود اصیلزاده‌های سمرقند میگوییم و عید نوروز عجمتان مبارک شود گویان. برنامه امروزه نوبتی ادبی موسیقی مدنی معرفی عیدانه شامی سمرقند را آغاز می‌نماییم. بینندگان محترم، بسیاری وقت از شمایان به ما سوال‌های می‌آید که تاریخ نوروز چندین هزار سال است، عموما چند سال است، برای چی ما نوروز میگوییم؟ از کدام وقت این جانب این عید را خلق ما همچون عید عمومی خلقی، همچون عید سری سال نو قید کرده می‌آیند؟ برای جواب پوره رو گرفتن، چون هر وقت ما با پروفسور دانشگاه دولتی سمرقند اسدالدین قمرزاده مراجعت کردنی هستیم، اینک با چنین سوال شما جواب می‌دهند. بر چهره گل نسیم نوروز خوش است، از دهی که گذشته هر روز خوش است. و اگر ما به تاریخ نوروز نظر افکنیم، پیدایش نوروز برای مردم مشرق زمین زیادتر از 3000 سال دارد و روایت میکنند که این به جمشید وابسته است. جمشید گویا به تخت میشیند، به آسمان پرواز کردن میشود و به تخت طلایی او نور از آسمان میغلطد و این نور آفتاب نخستین نوروزی بوده است و از همان روز نوروز اعلام کرده میشود. قطع نظر از این روایت، نوروز سر سال برابر شوی بهاری شب و روز به شمار می رود و این را در یک قطار مملکت های شرق همچون عید سر سال جشن می گیرند. ما این یک با زمستان پدرود گفتیم. بهار با تمام تراوت‌هایش به دیار ما هم خیر مقدم می گوید. در کوه و یاله ها بنفشه و بایچچک و لاله ها شکفان می گردد. قطع نظر از آن که دین یک برف بسیار سیرونی بارید، الکی نسیم بهار در همه جا با تراوت‌های خود فرا افزا است. و درباره نوروز ما بسیار روایت ها، بسیار سخن‌های گفتنی های زیاد داریم. خود درباره خود دسترخوان نوروزی اگر گویید، دسترخوان نوروزی عصرها باز برای مردم ما همچون شادباشی سر سال، همچون دسترخوان عیدانه آرا داده می شود. پیش از پیدایش اسلام برای دسترخوان عیدانه هر چیز می گذاشتند که با نام 7 چین معمول بود. از بس که در بین این 7 چین، 7 چیزی که با حرف ش سر می شود، شراب هم بود. عرب ها آمدند و این چیز را منع کردن شدند و من نوروز را برهم کردن شدند، لیکن نتوانستند و گفتند که این مردم جشن گرفتن میگیرد، بیاید به جای 7 چین 7 سین کنیم. اکنون شراب نیست، در اینجا دیگر چیزها هست و در چنانه که میبینید در سر دسترخوان سمالک هست، سبزه هست، سیر هست، سماق هست و غیره ها. و برابر همه این نوروز با تنتنه های عیدانه، با شعر و سرودها تنین انداز می‌گردد. زیرا در تعریف نوروز از جانب شاعران ما، از جانب شاعران خلقی، شعر و روایات زیادی گفته شدند.
بین 4 فصل زیبای سال بهار را به عروسی سال شباهت میدهند مانند میکنند و من امروز همچون رمزی بهار و زیبایی عروسی نیقدم را ما به استودیومون تکلیف نمودیم. در این بابت با یکی از زنهای فعال پیشقدم ولایت سمرقند شهربانو آنه ما صحبتمان را دوام میدهیم. هر سال کلین های من نوروزکا به جیغ میزنیم. اینهای عروسای نازنین ما هم بهار به مانند میکنیم. برای همین هم برای اینها غزل های خوشرو میخوانیم. یاران مهربانان گویم الهی آمین، در حق این مناجات گویم الهی آمین. نوروز به خاصیت بود خانه همه بابا فیض و عطا کند الهی کن آمین. تاقی بسرود تاقی شاهی بسرود، ششتم سری کوچه ها نامد خبرود، ششتم سری کوچه ها نامد خبرود، بیعاد شده بچه بریز جیگرود، بیعاد شده بچه بریز جیگرود، اگر از تو یاد آید دلم به فریاد آید. من اهل سمرقند از ته دل تبریک میکنم. این نوروز که نوروزتون فیروز بود، هر روزتون نوروز بود، صحت سلامت باشیدون، همه و خاندانتون با پوری سیری پوری باشد، خورسندی باشد، دولت ازبکستان گله یش نکند. هر بهار هم شونده اتده، هر بهار هم شوبلر تکرار، قنچه تریشسم هم و بیار، yıllar beni aldap ketad yar, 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 yaring maney. در برپای جمعیت نو، برپای دولت حقوق بنیاد، سالهای اول استقلال در جایها خودشناسی مردم با وجود آمدن غایه‌های نو، حرکت به نوگانی‌ها در کشور، حرکت به طرز زیست نو به نظر می رسید. انا در همین دوره با تشبث و راهبری رئیس جمهور ازبکستان اسلام کریمов بهر رساندن خبرهای تازه و تر و فوری به خلق، اولین تلکامپانیای نودولتی سمرقند استو به دنیا آمد. از این رو 21 مارس سال 1991 بخشی اولین برنامه‌های تلکامپانی سمرقند استو دایر گشته بود. یعنی 22 سال مقدم سنه 21 مارس اولین برنامه‌ها در تلکامپانیای اولین نودولتی جمهوری رو به ترقی دموکراتی نهاده ازبکستان به دقت خلق پیشنهاد کرده شده بود. تلکامپانی با تشبث جوان چشم کاردان و تدبیرکار، ختم کننده دانشگاه دولتی سمرقند فردوس عبدالخالقов و یک گروه جوانان فعال شهر سمرقند کار خود را با یک ماگنیتوفون تنظیمی و یک ویدیو کامera آغاز کرده بود. از اینجا 22 سال مقدم بهر آمدن نمودن تلمحصولات‌های با صفت به خلق در اساس یک قطار قرار و فرمایش‌های رئیس جمهور ازبکستان و دیوان وزیران جمهوری، اینچنین بهر به عامه وسیع رساندن اخبارات تیز و با صفت، نمایش عرف و عادت، عنعنه‌های خلق و ملت‌های گوناگون مسکون ازبکستان، مهنت و حیات آنها، تلکامپانی سمرقند استو برنامه‌های گوناگون خود را تیار می‌کرد. من امروز این تلکامپانی با یکی از تشکیلات‌های کلان تبدیل یافته در خدمت خلق است. بینندگان محترم، برنامه‌های ما دوام دارند. به همه شمایان کیفیت بهاری همیشه همراه باشد میگیم. من طور شما اسوبی صادق دیده ایستادید در تمام گوشه و کنار پهناوری ولایت سمرقند جمهوری ازبکستان. عموما مردم مشرق زمین امروز نوروز عجم را تجلیل دارند. در خانه ها دیگ‌های سومالک ماندند، دیگ‌های حدیث پزی میکنند، مردم سرودخوانی به سیر و گشت برآمدند، به عیادت بیماران میروند. خلاص این عید سری سال نو را با یک پیروزی ها پیشواز میگیرند. من خودی حاضر ما یک جایه با نواربردارمون فاضل جان رؤوف، همچنان منصور جان با دلربا نظر و یک جایه با چند از موضع ها حدودهای دوردست ولایت سمرقند رفتیم تا اینکه از رفت تیار کرده شدن طعام های خوشخوری بهاری برخوردار شویم. لوحه‌های بسیار هم جالب دقت را آماده نموده به دقت شمایان حواله کنیم. من خودی حاضر ما از موضع ماتریت گذری عزیزان ولایت سمرقند رسیده آمدیم. در آنجا هم
تنهایی ایدانه بسیار هم یک با کیفیت خوب و خوش گذشته ایستاده است. بیاید نباشد ما همون لوحه‌ای که ما خود حاضر تیار کردیم با دقت شما حواله نماییم. پس از آن باشد ما صوت و صورت خرسندی ها را از استودیومان با دقت شمایان حواله میکنیم. خوشگلم زلیخا عزیز دلم زلیخا یار خوشگلم زلیخا عزیز دلم زلیخا باور نکن که لحظه از تو غافلم. نوروز این روزی از همه مکرم می باشد. همه آیلش به بخت، سعادت، اقبال باشد و همه وقت یافتگاهشان دسترخوان مراد، روزی نیک، توی و تماشاهای فرزنداشان برد تا سال دیگر مل شده رسید مو کم نشویم میلایم. دیروز یک گروه زن بانوان فعال محله عزیزان موضع ماتریدی شهر سمرقند در خاندان یکی از باشندگان تشبسکاری این منزل جمشید طلبایف و ساجد لطیف و جمع آمده سمالک نوروزی پختند. نوروز عجب ایده است بهاری که از قدیم الایام در ملک عجم تجلیلش می نمودند. با شرافت استقلال در قطار دیگر عرف و عادت و عنعنه و مراسم نیاگان تجلیل این ایدی با شکوه نیز از نو احیا گردید. سمالک رو میمونن که بعد از زمستان آدما همین سمالک مونده خورده از ویتامین ها بوی شده ساغ سلامت گشته برای منفعت دولت خدمت کنند. عروسکای نوی که با خاندان نو میآیند با زنان همین محله با همسایه ها برای شناس شدن همین همسایه ها میطلبند. آره در عرفه عید نوروز طعام های بهاری از قبیل هلیسه، سمالک و امثال اینها تیار کرده می شوند. بی فاطمه بی هما وقتی گشنگی بودگی امام حسن و امام سنکا گشنه ماندن و بیشان به طعام گفتن به خودشون اندرمان کرده دیگه شدن سنگ پتوفتن آب انداخته کافته استادگی 30 ملکتی فرشته آسمان رامدن این دیگه کافته بالاش پشت ماندگی پگاه خزنکی یک بوی خوشبو сумалак пайда шудагӣ. Вновь зацвел подснежник, и пришел Навруз. Свой привет сердечный шлем друг другу мы. В мире равнодействие, день и ночь равны. Вновь зацвел подснежник, и пришел Навруз. Наконец пришла весна, и свежая, и зелена, распустила ива косы, стала улица тесна, а цветов как много здесь, и райхон, и розы есть. Я сажал их, поливал их, чтобы засмеялся весь. در برابر کلانسالان خرسندی خورترکان به حد و کنار بود. آنها هم از آمدن بهار و نوروز شادی داشتند. بهار آمد گلی سبزل قطار آمد با دهقان وقتی کار آمد بهاری نو مبارک باد. ما فصل بهار را نقض می‌بینیم. بهار به عید نوروز است. نوروز به حلیس است، سمالک میکنن. ما که به گلچینی بمیریم و رگ میپرونیم. همه تبریک میکنم. نوروز مبارک باشد. عروسان نوی محله و خانواده را نیز دعوت نمودند. مراسم مولودخوانی هم اجرا گردید. از رفت این تدبیرها به طور مفصل شامی 21 مارت توسط برنامه شامی سمرقند معلومات خواهید گرفت. بینندگان عزیز، طوری که می‌بینید در داخل دیگ سمالک چهارمغز و سنگ‌ها را شسته می‌اندازند که این هم با نیت‌های نقض و نیک انداخته می‌شود و می‌گویند که هنگام خوردن سمالک انا همین سنگ و چهارمغز از نزد هر کسی که می‌براید و شخصی خوشبخت حساب می‌یابد. سمالک نظری بهار است، میله شب زنده دار است، دلخوشی سال یک بار است، سال دیگر یا نصیب. ای عکسی رخ جان دهد آینه دل را چون معجزه عیسی. ای عکسی رخ جان دهد آینه دل را چون معجزه عیسی. تو تی شده حیران سخنهای تو جانا ای راج تایشان. تو تی شده حیران سخنهای تو جانا با آن لبی گویا. تا با قد شمشاد گذشتی سوی گلشن صوتی با فیغان شد نرگس پی نظاره شود دیده سراپا با آن لبی گویا. اکنون بیایید در باب سیر و گشت ها و عموما شعرهای نوروزی ما حرف زنیم. در این باب با ما البته استاد محترم یکی از شاعران معروف و مشهور جمهوری ازبکستان سلیم کنجیاری میرسانند. نوروز شد و
لاله خوش رنگ برآمد بلبل با تماشای دف و چنگ برآمد ای بهار سبز و تر خوش آمدی ای جمال بحر و بر خوش آمدی گل آوردم به مهمانی تو قدر گل نمیدانی اگر دانی مسلمانی بهار نو مبارک باد مبارک عید نوروزت مبارک وقت فیروزت تمام سمرقندیان عید بهار عید نوروز تبریک کرده گفتن هستم که این میخواهم که حیاتتان همیشه نوروز شود دوستان عزیز این نوروز برای خلق ما ابدی میخواهم که نوروز شما ابدی شود در همه خاندان نوروز بیاید من از نام محله خوی جهروری ولی همین زنهای همین سمرقندای زنهای خوشروی نازنینه نوروزشان مبارک شود میگم همه وقت بخت و شادمان شوند همه وقت خوش و خرسند شوند نوروز آمد دوستان همه جا گردید بستان نوروز نوبهاران نوروز به ازبکستان سرود خوانید رقص کنید سمالک ها را پزید تا آید عید نوروز در دهه ما هر روز کلینچک ها ناز کنند بلبلان پرواز کنند پیران دهسری خان دعای دراز کنند بیچک های علفین فطیرهای ورقین روی دسترخوان ما نور میبارد عنبین اعتبار هم شاد امروز روز نوروز آید در هر خاندان این روزی نوی فیروز نوروزتان مبارک بود خدا با شکر گفته محلمون تینج یورتمون بود هم بیشتر چی نیتش باشد تی مقصودش به الله رساند هم میکردن ساخت سلامت بشتن پیری بدلشتن زوری بچه کردن میرد لیلی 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 جانم فدای لیلی من میروم به بخار گپتگ دختر دار من میروم به بخار گپتگ دختر دار حلقه طلا آورده بگ شکش اندازد حلقه طلا آورده بگ شکش اندازد لیلی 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 جانم فدای لیلی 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 جانم فدای لیلی در باغ گل درآیم تو را آنجا نیابم در باغ گل درآیم تو را آنجا نیابم اگر تو را میدیدم جان را فدا میکردم اگر تو را میدیدم جان را فدا میکردم لیلی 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 جانم فدای لیلی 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 جانم فدای لیلی. من بینندگان محترم در طول یک چند دقیقه ما آغاز از تاریخ نوروز عجم تا به تیار کرده شدن طعام‌های خوشخوری بهاری ما درباره کارهای آبادانی که در گذر محله‌های سمرقند برده شده ایستاده است حرف زدیم صحبت‌ها کردیم و البته صوت و سرودهای قدیمی و پیشینه را به دقت شما حواله نمودیم. امروز در تمام روز با واسطه کمپانی سمرقند استو برنامه‌های مختلف به دقت شمایان حواله کرده می شود. ما امید داریم که شمایان همیشه با برنامه‌های ما میمانید زیرا امروز ما فقط و فقط برای شما خلق عزیز خلق مهربانمان در خدمت هستیم. نوروز به هر یکی شمایان فیض و برکات بیارد مژده های نو کامیابی ها بیارد. بار دیگر میگوییم که البته نوروزتان فیروز باد هر روزتان نوروز باد. در همین جا برنامه نوبتی ادبی موسیقی مدنی معرفی ایدانه شامی سمرقند خاتمه یافت. خانه آباد سربلند سرفراز و نکونام باشد تا برنامه های آمده ایستاده.